حوالی ساعت 9:40 راست به خونه برگشت. ناگهان با یک صحنه وحشتناک مواجه شد. بلافاصله با پلیس تماس گرفت. راست به پلیس گفت که بتسی خودشو کشته. سلام دوستان، به دارک پادکست خوش اومدین. ما تو این چنل پرونده های جنایی رو روایت می کنیم، اما نه هر پرونده‌ای که تا حالا دیدین یا شنیدین. اینجا همه چیز واقعیه و به همین اندازه واقعی بودن حیرت انگیز و ترسناکه. جنایتکارایی رو میبینین که حتی فکرش هم نمی کنین بتونن جنایتکار باشن یا مرتکب قتل بشن یا حتی برعکس. ممکنه گاهی دوستشون هم داشته باشین اما به طرز عجیبی ازشون شگفت زده میشین. اگه این اولین باره که چنل ما رو میبینین و از این پرونده های واقعی خوشتون میاد، حتما ویدیو رو لایک کنین و ما رو سابسکرایب کنین. داستان امروز درباره یه جنایتکار خطرناکه. ویژگی بارزش در جنایتش نیست، بلکه در زیرکی خارق العاده‌شه. و این بدترین چیزیه که پلیس ممکنه باهاش روبرو بشه. حتی بعضی از گزارشگرها درباره این جنایتکار نوشتن که حتی هالیوود هم نمیتونه چنین سناریوی پیچیده‌ای داشته باشه. خب بریم ببینیم داستان ما از چه قراره، ولی قبلش اجازه بدین یه مقدمه ازش بگم و دوست دارم نظر شما رو در مورد اون بدونم. داستان ما در پاییز 2016 شروع میشه. در شهر میسوری پلیس یه تماس از یه زن 50 ساله دریافت میکنه. اون زن گفت دزدی در حالی که با چاقو اونو تهدید کرده بود وارد آپارتمانش شد و اونو مجبور کرد تا باهاش بره بانک و پول مرد دیگه‌ای به نام راست رو بگیره و بهش بده. و بعد از چند ثانیه پلیس صدای شلیک گلوله رو شنید. 5 تا گلوله شلیک شد. راست کیه؟ اون روز چه اتفاقی افتاد؟ اجازه بدین به گذشته سفر کنیم و راز رو بشناسیم. راس فاریا در میسوری زندگی می کرد. اون مرد خیلی خوبی بود و خیلی هم موفق بود و توی کسب و کارش هم خیلی معروف بود. زندگی رو خیلی دوست داشت و از سفر لذت می برد. بارزترین ویژگیش هم این بود که با وجود مشغله زیادش حداقل هفته‌ای 1 بار با مادرش ناهار می خورد. سالها قبل در ژانویه سال 2000 راست با عشق زندگی خودش بتسی واریا آشنا شد. بعد از مدت کوتاهی که با هم رابطه داشتن تصمیم به ازدواج گرفتن. بتسی مورد علاقه دوستاش و همکاراش بود. اون از ازدواج قبلی خودش 2 تا دختر داشت. راست با دخترای بتسی طوری رفتار میکرد که انگار بچه‌های خودشن. بهترین کارایی که میتونست براشون انجام میداد. بتسی هم بعد از ازدواج تصمیم گرفت در یه شرکت بیمه کار کنه. اونجا دوستای زیادی پیدا کرد. اون ذاتاً یک زن مردمی بود. زندگیشون خیلی عالی بود و همه چیز خیلی خوب بود. یعنی تا ژانویه 2011. زمانی که بتسی از مخربترین خبر زندگی خودش مطلع شد. اون به سرطان مبتلا شده بود. خداوند هممون رو از این بیماری خطرناک حفظ کنه. بتسی شروع به ناراحتی کرد، اما دوستا و خانواده‌اش کنارش موندن و سعی کردن اونو شاد کنن و تا میتونن از درداش کم کنن. در نهایت اون و شوهرش تصمیم گرفتن به یه شهر کوچیکتر توی همون ایالت نقل مکان کنن تا روحیش تقویت بشه و حالش هم بهتر بشه. اما متاسفانه یه مدت بعد از نقل مکان بتسی متوجه شد که سرطان در تمام بدنش پخش شده.
و اون زمان زیادی برای زندگی نداره. زندگیش به پایان خودش نزدیک می شد. خبر دلخراشی بود. اون تصمیم گرفت به خونه قبلی خودش برگرده تا بتونه به مادر و خانواده خودش نزدیکتر باشه. اون میخواست تا اونجایی که ممکنه با اونا وقت بگذرونه. اون زمان بتسی هر آخر هفته با دوستاش بیرون میرفت و مهمونی میگرفت. بتسی مطمئن شد که از آخرین روزهای زندگی خودش لذت میبره. تا اون روز وحشتناک که همه چیز تغییر کرد. در 27 دسامبر که دقیقاً سه‌شنبه هم بود، راس با دوستاش در خونه یکی دیگه از دوستاشون جمع شده بودن. پلی استیشن بازی میکردن یا فیلم تماشا میکردن. همون روز قرار بود راس شامو با مادرش باشه، اما چون وقتش کم بود تصمیم گرفت شام رو به یه روز دیگه موکول کنه و اون شبو با دوستاش بگذرونه. حوالی ساعت 9:40 راس به خونه برگشت. ناگهان با یک صحنه وحشتناک مواجه شد. بلافاصله با پلیس تماس گرفت. راس به پلیس گفت که بتسی خودشو کشته. پلیس بعد از دقایقی به محل جنایت رسید، در حالی که بتسی کنارش روی زمین دراز کشیده بود. راس ویران شده بود و به طرز هیستریکی گریه می کرد. در لحظه‌ای که بتسی رو دیدن، پلیس تونست تشخیص بده که اون به قتل رسیده و خودشو نکشته. بتسی در نقاط مختلف بدنش 55 ضربه چاقو خورده بود. برای پلیس روشن بود که قاتل بتسی رو هدف قرار داده. این فقط یه جنایت معمولی نبود. بازرس پزشکی قانونی هم تایید کرد که بتسی بیش از 1 ساعت قبل از تماس تلفنی راس کشته شده. بنابراین بتسی 1 ساعت قبل از اینکه راس با پلیس تماس بگیره به قتل رسیده. راس به عنوان مظنون اول به اداره پلیس منتقل شد. عجیبتر این بود که راس به پلیس گفت که بتسی خودشو کشته. آیا داشت سعی میکرد سوء ظن رو از خودش دور کنه؟ چون همونطور که قبلا گفتیم بتسی به وضوح به قتل رسیده بود. اون 55 ضربه چاقو خورده بود. این اصلا یک مورد خودکشی قلمداد نمیشد. حتی یه بچه هم میتونست ببینه که این خودکشی نیست. پس چطور شد که راس به پلیس گفت که خودکشی کرده؟ خب این اولین فکتی بود که راس رو مظنون میکرد. اما پلیس متوجه یه چیز دیگه هم شد و اون این که در چنین مواقعی ممکنه مثلا شوهر همسر خودشو بغل کنه یا سعی کنه بهش کمک کنه یا نجاتش بده یا حداقل بررسی کنه که اصلا اون مرده یا زنده است. اما راس هرگز به بتسی نزدیک نشد، حتی لمسش هم نکرد. اون تمام مدت از دور نگاش میکرد، حتی زمانی که با پلیس صحبت میکرد. اگه راس بیگناه بود پس چرا از نزدیک شدن بهش اجتناب میکرد و نگران بود که اثر انگشتش روی بدنش پیدا بشه؟ به گفته پلیس راس توی بازجویی هم مشکوک بود. اون گاهی اوقات با اغراق گریه میکرد و یه جاهایی به طرز وحشتناکی آروم بود. اصلا انگار هیچ اتفاقی نیفتاده. اونا همینطور اظهار داشتن که در اوج شکستگیش فقط یه ذره اشک ریخته بود و هرچه گفته این بوده که این کارو نکرده، اون رو نکشته و گناهی نداره. وقتی پلیس بهش گفت که در صحنه جنایت روی لباسات، توی خونت و حتی توی اتاق خوابت خون بوده، راس مدعی شد که اصلاً به اتاق خوابش نرفته. اون گفت که برای این فکر میکرده که بتسی خودکشی کرده چون به خاطر بیماریش همیشه به خودکشی فکر میکرده و قبلا هم چندین بار اقدام به خودکشی کرده بود. حتی یه بار مچ دست خودش رو با چاقو بریده بود. متاسفانه هیچ سرنخی در محل جنایت توسط پلیس کشف نشد. هیچ اثر انگشت و وسایل سرقتی هم وجود نداشت.
سلاح قتل هم یه چاقوی آشپزخونه بود. خب پلیس تحقیقات خودش رو گسترش داد و شروع به بازجویی از دوستان و بستگان بتسی کرد. مادر بتسی که نزدیک خونه بتسی زندگی میکنه گفت که بتسی اون روز بعد از ظهر خونه اون بود و اون بعدش برای جلسه شیمی درمانی به بیمارستان رفت و پرستار بچه که خیلی هم به اون نزدیک بود همراهش بود. بتسی با راز هماهنگ کرده بود که اونو به خونه برگردونه، اما بنا به دلایلی بتسی به راز پیام داده و بهش گفته که اونو نبره چون دوستش پم این بار قراره این کار رو انجام بده. خب بیاین در مورد پم بیشتر بدونیم. به نظرتون چه شخصیتیه؟ پم موقع کار در شرکت بیمه با بتسی آشنا شد. همونطور که قبلا به شما گفتم بتسی در یک شرکت بیمه کار میکرد و پم هم اونجا کار میکرد. اونجا بود که این دوتا با هم آشنا شدن. به گفته راست پم زن خوبی بود و یکی از نزدیکترین دوستای بتسی بود. وقتی پم متوجه بیماری بتسی شد سعی کرد حتی بیشتر از قبل بهش نزدیک بشه و بیشتر اوقات باهاش بمونه تا مطمئن بشه که حالش خوبه. پلیس پمو احضار کرد و شروع به گفتن اون چی که در اون روز اتفاق افتاده بود کرد چون اون آخرین کسی بود که بتسی رو دیده بود. پم شروع به گریه کرد و بعد از آروم شدن به اونا گفت که میخواست با بتسی به بیمارستان بره، اما مادر بتسی بهش گفت اون با یه نفر دیگه به نام پرستار بچه رفته. بنابراین تصمیم گرفت به بیمارستان بره تا اونو به خونش برگردونه. پم ادعا کرد که ساعت 7 بعد از ظهر بتسی رو به خونه خودش برگردونده و اون موقع خونه خیلی تاریک و ترسناک بوده. اون گفت که بتسی بهش گفته که کلید خونه رو نداره و راست قبل از رفتن با دوستاش در رو براش باز گذاشته. اما پم نگران این بود که بتسی رو بدون کلید در خونه تنها بذاره. بنابراین قبل از برگشت به خونه حدود 15 دقیقه باهاش موند. بعد در راه خونه اون به بتسی پیام داد اما اون جوابی نداد و خب طبیعتا نگرانش شد و به مادر بتسی پیام داد. به خود بتسی هم زنگ زد اما اون به تلفنش هم پاسخ نداد. ولی مادر بتسی به پم گفت که نگران بتسی نیست چون طبیعیه که بتسی بعد از یک روز طولانی شیمی درمانی خوابیده باشه. پلیس از پم پرسید که چرا با بتسی به خونش رفت. پم ادعا کرد که بتسی اونو به خونه دعوت کرده تا با هم در اتاق بنشینن بشینن. بعد دوباره اظهارات خودش رو تغییر داد و گفت که بتسی ازش خواسته تا اونو به اتاق خواب همراهی کنه تا جواهراتی که داره بهش نشون بده و بعد برای 3مین بار داستان خودش رو تغییر داد و مدعی شد که اصلا وارد خونه نشد. کاملا واضح بود که اون خیلی گیج شده و سعی میکرد دقیقاً اون چیزی رو که اتفاق افتاده به خاطر بیاره. پلیس به دلیل تناقضاتی که توی اظهارات پم وجود داشت تصمیم گرفت اونو تحت آزمایش تشخیص دروغیاب قرار بده. اما اتفاقی که افتاد این بود که دکتر پم وارد عمل شد و گزارشی نوشت و گفت که اون نمیتونه آزمایش دروغیاب بده چون اذیت میشه و بی‌انصافیه که اونو به این صورت زیر سوال ببریم و در واقع پم از دروغیاب معاف شد و بازجویی از اون رو دوباره ادامه دادن. وقتی پلیسا ازش درباره راز سوال کردن اطلاعات تکون دهنده‌ای کشف کردن. پم فاش کرد که رابطه راز و بتسی برخلاف اون چی که همه تصور میکردن اصلا خوب نبود. بتسی همیشه از راز شکایت میکرده چون اون باهاش بد رفتار میکرده. پم ادعا کرد که 1 هفته قبل از مرگ بتسی بهش ایمیل زده و بهش گفته با راز اختلاف داره و اون سعی کرده اونو با یه بالش خفه کنه. در حالی که اونو داشته خفه میکرده بهش گفته که میخواد بتسی تجربه کنه که مرگ چجوریه.
پم همینطور گفت که بتسی همیشه از راز میترسید و راز همیشه بهش میگفته که بعد از مرگ اون پول زیادی به دست میاره. به همین دلیل بتسی به پم گفت که باید ذینفع بیمه عمر خودش رو تغییر بده و اونو به نام یه شخص دیگه بذاره. و خب اینکه هیچ کس بهتر از اون نیست، چون اون بسیار به بتسی نزدیکه و میتونه حقوق دختراشو تضمین کنه. چون اگر راست پول بیمه رو میگرفت حق دختراش ضایع میشد. بنابراین اون پم رو به عنوان ذینفع برای محافظت از حقوق دختراش منصوب میکنه. پلیس ایمیل پم رو جستجو کرد اما هیچ پیامی بین اون و بتسی پیدا نکرد. پم تلاش زیادی کرد تا اون ایمیل رو که مطمئن بود نوشته شده بود با حافظه ضعیفش دست و پنجه نرم کرد تا پیدا کنه. در نهایت اون به اونا پیشنهاد داد که لپتاپ بتسی رو جستجو کنن، چون مطمئناً ایمیل رو اونجا پیدا میکنن. در واقع بعد از جستجوی لپتاپ بتسی پلیس بالاخره ایمیل رو پیدا کرد. اما این پیام خیلی عجیب بود. مایکروسافت وردی که برای ایجاد پیام استفاده شده بود روی لپتاپ بتسی نصب نشده بود. لپتاپ بتسی قدیمی تر از اون نسخه مایکروسافت ورد بود. در واقع لپتاپش اون نسخه رو نداشت. ناگفته نمونه که این تنها سند موجود توی برنامه بود. این باعث شد تا پلیس فکر کنه که پیام نوشته شده و بعد از یک کامپیوتر دیگه منتقل شده. خب این به این معنیه که پیام روی یک کامپیوتر جدیدتر نوشته شده و بعد به لپتاپ قدیمی بتسی منتقل شده که در وهله اول فاقد این فونت بود. توجه داشته باشین که پلیسا چقدر مراقب بودن. حتی پلیس تونست تایید کنه که بتسی 5 روز قبل از مرگ پم رو به عنوان ذینفع بیمه عمر خودش معرفی کرده. بنابراین یکی از کاراگاهان اونو متهم به قتل دوستش کرد تا پول اونو بگیره. پم در پاسخ بهش گفت اگه واقعاً به پول نیاز داشت شوهر یا مادرش رو که هر دو ثروتمند هستن میکشت. اون همچنین گفت که خانواده های ثروتمند زیادی رو میشناسه، پس چرا چشم طمع به پول بهترین دوستش داشته باشه؟ بتسی به پم اعتماد کرد. همینطور خیلی از دوستای پم تایید کردند که بتسی از راز شکایت کرد و اون ادعا کرد که اون نسبت به پول خودش غیر مسئولانه و بیهوده عمل میکنه. بنابراین همه انگشتان اتهام دوباره به سمت راست نشونه رفتن. خب بیاین به روز قتل برگردیم و روی حرکات راست تمرکز کنیم و دنبالش کنیم. راست ساعت 5 بعد از ظهر از خونه خارج شد و به خونه دوستاش رفت. توی راه توقف کرد تا بنزین بزنه و بعد برای خرید سیگار به سوپرمارکت رفت. دوباره در فروشگاه دیگه‌ای توقف کرد تا برای سگش غذا بخره. اون سرانجام به خونه دوستش رسید. راست بعد از مدتی وقت گذرونی با دوستاش تصمیم گرفت ساعت 9 به خونه برگرده و در حالی که در راه خونه بود حدود 10 دقیقه پس از خروج از خونه دوستش برای تهیه غذا به یک رستوران رفت. توجه داشته باشین که تمام حرکات اون توسط دوربین‌های امنیتی ضبط شده. بنابراین هر چیزی که به شما میگیم در مورد جایی که رفته حرف‌های پم نبود. پلیس به جای گرفتن اظهاراتش تمام حرکات اون رو در فیلم دوربین‌های امنیتی دنبال کرده بود و نهایتاً هم در ساعت 21:40 با پلیس تماس گرفت و گفت که بتسی خودکشی کرده. حرکات راست به نفعش بود چون اونا ثابت کردن که راست در صحنه جرم حضور نداشته تا زمانی که پلیس شواهد مهمی رو پیدا کنه. اونا کفشای راست رو توی کمد لباسش پیدا کردن که خون بتسی روش بود. بر اساس این شواهد و اظهارات پم و همینطور این واقعیت که راست تنها مظنون این قتل بود،
قاضی به این نتیجه رسید که راس عمدن به همه اون مکانها رفته، چون میدونست که دوربین‌های امنیتی دارن تا از نقشش پشتیبانی کنن. اما اون فراموش کرد که درست همون زمانی که بتسی به قتل رسیده اون در مکان نامعلومی بوده. راس در نهایت تحت آزمایش دروغسنج قرار گرفت و اون در این آزمایش مردود شد. بنابراین در نوامبر 2013 راس به حبس ابد بدون امکان آزادی مشروط محکوم شد. برای پول بیمه عمر بتسی پم به دادگاه گفت که در اون زمان نمیتونه اون رو برای دختر بتسی خرج کنه، چون از مرگ مادرش خیلی غمگینه و مادرش حدود 1 ماه قبل از محاکمه راس فوت شده. راس خودش رو بیگناه دونست و تصمیم گرفت یه وکیل جدید به نام جوئل شوارتز بگیره. جوئل تصمیم گرفت از همون اول پرونده رو دوباره بررسی کنه و از پلیس خواست که تمام نوارهای مصاحبه راس و پم رو بهش بدن. دخالت جوئل وکیل جدید پرونده رو کاملا وارونه کرد و مسیر کل داستان رو تغییر داد. و از هر چیزی که تا الان شنیدیم داستان واقعی نبود. شما میخواین بفهمین که واقعاً چه اتفاقی برای بتسی افتاده. جوئل این سوال رو مطرح کرد که چرا پلیسا به ادعای قوی راس علاوه بر اظهارات و شهادت دوستاش مبنی بر این که اون در اون شب با اونا بوده توجه نکردن؟ چرا 4 نفر با یک مرد توطئه میکنن تا همسر بیمار اونو که قراره ظرف چند ماه بمیره بکشن؟ اونا از کمک به اون چه سودی میبرن؟ جدای از اون، ریاضیات نشون میده که راس تنها 9 دقیقه فرصت داشت تا کل قتل رو کامل کنه. چون قتل 1 ساعت قبل از تماس تلفنیش رخ داده. در اون بازه زمانی محدود راس نمیتونست به خونه بیاد و قبل از اینکه خودش رو تر تمیز کنه 50 ضربه چاقو به بتسی بزنه. انجام همه این کارها در 9 دقیقه غیر ممکنه. به سادگی میتونیم بفهمیم که زمان کافی وجود نداشته و اون چه بیگناهی راس رو ثابت میکنه به گفته جوئل اینه که لباسهای راس که اون در هنگام حضور با دوستاش میپوشید همون لباسی بود که در زمان بازجویی پوشیده بود. هیچ خونی روی اونا وجود نداشت. بنابراین اون لباسش رو عوض نکرده بود. بیاین فرض کنیم اون با همون لباسهایی که با دوستاش پوشیده بود به خونه برگشت و به بتسی ضربه چاقو زد. بعد خون روی اونها پاشیده شد. بنابراین او باید لباسهاشو عوض میکرد که در بازجویی متوجه این موضوع نشن. اما راس اصلا لباس خودش رو عوض نکرد. اون هنوز همون لباسها رو پوشیده و هیچ اثری از خون روی اونا نبود. جوئل 100% مطمئن بود که راس در اون پرونده بیگناهه و یک قطعه گم شده در پرونده وجود داره و کفش‌های پیدا شده توی کمد که خون بتسی روشون بود که قوی ترین مدرک علیه اون به حساب می اومد میتونه تماماً یه نقشه باشه. این احتمال وجود داره که قاتل این کار رو از روی عمد انجام داده باشه تا راس رو تحت فشار قرار بده. جوئل به آزمایش دروغیاب راس اعتراض کرد چون راس 32 ساعت نخوابیده بود و در اون زمان علف هم کشیده بود. بعد از ساعتها بازجویی در وضعیت بسیار بدی قرار داشت. بنابراین جای تعجب نیست که اون در تست دروغیاب مردود بشه. جوئل همینطور به معافیت پم از تست دروغیاب اعتراض کرد و اون اظهار نظر بسیار مهمی رو مطرح کرد. اون اظهار داشت که حتی اگه پم از ناحیه سر آسیب ببینه هیچ چیز مانع از گفتن حقیقت نمیشه. اون همینطور گفت که تا اونجا که میدونه هیچ چیزی نمیتونه توانایی اون رو برای گفتن حقیقت محدود کنه. اون مدعی شد که معافیت پام از آزمایش دروغسنج یه بهانه این که اون از ناحیه سر آسیب دیده ناعادلانه است. در نتیجه در فوریه 2015 وکیل راس برای بررسی پرونده راس درخواست تجدید نظر داد.
درخواست تجدید نظر پذیرفته شد و محاکمه مجدد صورت گرفت و پم دوباره ظاهر شد و ادعا کرد که برخی اطلاعات مهم رو به خاطر داشته. پم به پلیس گفت که به یاد داره روزی که بتسی به قتل رسید، بعد از اینکه بتسی رو به خونه برد 2 نفر رو دید که در نزدیکی خونه ایستاده بودن. پم پشت یکی از اونها رو دید. اون موهای مشکی داشت و به شدت شبیه راس بود. پم مدعی شد که اون قبلا به خاطر مصدومیت این اطلاعات رو به خاطر نمی آورد، اما الان این اطلاعات رو داره. خیلی عجیبه، بعد از 4 سال که آوردنش دادگاه یادش افتاده که 2 نفر رو هم دیده بوده، اما پم نتونست برای دومین بار راس رو قربانی کنه و در نوامبر همون سال راس بعد از اثبات بیگناهی از زندان آزاد شد. کمتر از 1 سال از آزادی راس نگذشته بود که در آگوست 2016 پم با 911 تماس گرفت. اون فریاد میزد و میگفت که یه دزد وارد خونش شده و اونو با چاقو تهدید میکنه و از اون خواست تا اونو تا بانک همراهی کنه تا پول راس رو برداشت کنه و اون رو به دزد تحویل بده که همون پول بیمه عمر بتسیه که پم دریافت کرده. و در حالی که پم هنوز با 911 صحبت میکرد با اسلحه خودش 5 بار به اون مرد شلیک کرد. پلیس به سرعت وارد محل شد و هویت سارق فاش شد. معلوم شد که اون مردی 30 و چند ساله به نام لوئیسه. آیا ممکنه راس لوئی رو برای انتقام از پم فرستاده باشه؟ نمیدونیم. در واقع این همون چیزیه که پم میخواست ما فکر کنیم. اما این بار پم یه چیزی گذاشت که همه چیزو آشکار میکرد. پلیس متوجه شد که لوئیس به خاطر تصادف رانندگی دچار آسیب مغزی شده. اونا همینطور یه تیکه کاغذ توی جیبش پیدا کردن که حاوی این سناریوی نوشته شده بود. خطوطی که اون باید بخونه تا بتونه اونا رو اجرا کنه. خب بیاین نگاهی به اون چه در این سناریو نوشته شده بود بندازیم. به خونه پم برو، از اون بخواه که پول راس رو به تو بده، بعد اونو بکش. همه اینا در ازای $10,000. بعد از بررسی پلیس متوجه شد که پم این مرد رو فریب داده. لوئیس وانمود میکنه که اون در صحنه بازیگری به کمک اون نیاز داره. مرد ساده‌ای بود و از نظر ذهنی هم ضعیف بود. اون پیشنهاد پم رو پذیرفت و در نتیجه نقشه شیطانی اون درگذشت. پلیس همینطور متوجه شد که قبل از اجرای اون نقشه پم سعی کرده یک دختر رو فریب بده. پم به دختر گفته که اون یک روزنامه نگاره که با پلیس همکاری میکنه. اون بهش نیاز داشت تا برای اجرای صحنه‌ای که برای اونها با 911 تماس میگیره توی خونش باهاش همراهی کنه. همه اینا در ازای $1,000. اون $1,000 بهش میداد تا وانمود کنه که دزدیه که به خونش نفوذ کرده و پم وانمود میکرد که با 911 تماس میگیره. دختر اولش این پیشنهاد رو پذیرفت، اما بعدش شک کرد و قبول نکرد، چون وقتی از پم درخواست کرد که کارتش رو نشون بده یا مدرکی برای این که روزنامه نگار بودنش رو ثابت کنه اون تفره رفت. به همین دلیل هم دختر قبول نکرد و همه اینا در دوربین‌های امنیتی ثبت شده. میتونین باور کنین؟ بنابراین پلیس پم رو دستگیر کرد و در بازجویی پم درخواست کرد به دستشویی بره. وقتی پم وارد دستشویی شد قصد خودکشی داشت. اون با خودکار گلوی خودش رو سوراخ کرد. پم احساس میکرد که حقیقت اون در شرف افشاست و در واقع این اتفاق افتاد. پلیس بعد از بررسی پرونده بتسی برای بار دوم چیزهای زیادی کشف کرد. اولین چیزی که اونا کشف کردن این بود که پم هیچ آسیب مغزی نداره و اون به دکترش رشوه داده تا بدون معاینه اون گزارشی بنویسه که مدعی آسیب مغزیه.
اونا همینطور دریافتن که پم با قاضی رابطه شخصی داشت که راس رو به حبس ابد محکوم کرد. به همین دلیل خیلی از شواهد به نفع راس در برابر پم ندیده گرفته شد. راس زمانی که بتسی به قتل رسید حقایقی داشت. از طرف دیگه پم هیچ حقی برای اون نداشت و آخرین کسی بود که بتسی رو زنده دیده بود. پم همینطور میدونست که راس در اون زمان با دوستش بیرون میره و خونه رو خالی میذاره. بنابراین پم از موقعیت استفاده کرد و از همون ابتدا سعی کرد راس رو یه جوری برنامه ریزی کنه تا اونو نهایتاً زندانی کنه. اون همه این کارها رو فقط برای گرفتن پول بتسی انجام داد. و دلیل دیگه اینه که حتی بعد از مرگ بتسی دختراش چیزی از پول بیمه عمر مادرشون دریافت نکردن. پم وانمود کرد که به دلیل مرگ مادرش افسرده تر از اونه که بتونه با پرونده های بیمه سر و کار داشته باشه و وقتی غم و اندوه خودش رو پشت سر بذاره پول اونها رو بهشون میده. این ما رو به یه مورد دیگه میرسونه. مرگ مادر پم. مادر پم بر اثر سقوط از بالکن جان خودش رو از دست داده. پزشکی قانونی گفته که اون به دلیل از دست دادن تعادلش که باعث سقوط از بالکن شده و یا احتمال خودکشی فوت کرده. علت مشخص نشده، به خصوص که اون آلزایمر داشته. نکته عجیب اینه که 2 از میله های فلزی بالکن شکسته شده و به گفته پلیس شکستن اون میله های فلزی به تنهایی برای خانم سالخورده‌ای مثل مادر پم، اگر نگیم غیر ممکنه، خیلی دشواره. حدس بزنین آخرین کسی که مادر پم رو زنده دیده بوده چه کسی بوده؟ دقیقاً به کسی که به اون فکر میکنین. درسته، پم. بعد از مرگ مادرش پم $100,000 به ارث برد و این ما رو به یاد چیزی میندازه که اون قبلا گفته بود. اگر واقعاً به پول نیاز داشت شوهر یا مادرش رو که هر دو ثروتمند هستن میکشت و این چیزیه که در واقع اتفاق افتاده بود. متاسفانه پلیس به دلیل عدم وجود مدارک نتونست گناه اون رو در قتل مادرش ثابت کنه. با این حال پلیس تونست به این نتیجه برسه، به خصوص بعد از اینکه پم به جرم قتل بتسی محکوم شد. پم $100,000 از مادرش به ارث برده. اون همینطور $150,000 از بتسی به دست آورده. پم با اون پول از زندگی خودش لذت برد، آزاد و خارج از زندان. بعد از اینکه 2 نفر رو به قتل رسوند و 1 نفر دیگه به نام راس رو طعمه زندان کرد. سرانجام در ژوئن 2019 بعد از پرونده‌ای که پلیس رو برای بیشتر از 8 سال گیج کرده بود، پم به قتل درجه 1 مجرم شناخته شد. پم به حبس ابد محکوم شد. پم، مادرش، بهترین دوستش بتسی و پسر فقیر لوئیس رو به قتل رسوند و مردی بیگناه رو مجبور کرد که 4 سال از زندگی خودش رو توی زندان بگذرونه و به خاطر قتلی که مرتکب نشده مجازات بشه. همه این کارها فقط برای پول بود. حرص و طمع پم اونو از یک انسان به یک شیطان تبدیل کرد. اما در نهایت عدالت اجرا شد و پم تا آخر عمر خودش در زندان به سر خواهد برد. صادقانه بگم این یکی از پیچیده ترین داستان‌هاییه که تا به حال شنیدم. این واقعاً منو به یاد پرونده پیت میندازه. یادتون هست؟ زمانی که کاتلین خودکشی کرد و پیت رو به قتل متهم کرد. واقعاً منو یاد اون قضیه میندازه، اما در اینجا پم هنوز زنده است. اون پول رو گرفت و به زندگی خودش ادامه داد و راس رو به قتلی متهم کرد که اون مرتکب نشده بود. خب این حقیقت ما رو به پایان داستان امروز میرسونه. امیدوارم دوست داشته باشین، نه به این دلیل که یک قتل بود و مردم کشته شدن.
امیدوارم دوست داشته باشین به این دلیل که چجوری یه پرونده بسیار پیچیده در نهایت حل شد. من دوست دارم تمام نظرهای شما رو در بخش نظرات بخونم.